از طرف کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه مسجد یک گروه جنایت‌پیشه دستگیر کرده شدند که آنها در حدود ناحیه مذکور دست به جنایت دزدی زده در صادر نمودن 13 لحظه جنایت چاروا دزدی گمانبر دانسته می‌شوند. همکارانمان در این خصوص گزارش می‌دهند. مراجعت پای در پای ساکنان ناحیه مسجد با مقامات میلیسیا در خصوص دزدیده شدن چاروا سبب شد که کارمندان میلیسیا در پای پیدا نمودن دزدان شوند. در نتیجه حرکت‌های پنهانکارانه به جامعه خفناک شهروندان اشورف رستم سفرویچ و احمدوف نعمت احمدویچ سال تولدشان 1980 استقامت کنندگان خوجگی یوسف وفای جماعت دهات اوبردان ناحیه مسجد آشکار گردید که دست طمع به مال و چاروای مردم زده از ماه می این جانب در حدود زمین‌های صحرایی جماعت‌های دهات مسجد اوبردان پالدورک و دیگر منطقه‌های ناحیه با استفاده از سبکروی تمغه دولاستی اساساً با گوساله دزدی مشغول بودند. این ماشین به ما تعلق دارد. همین جنایت‌های کردیم با این ماشین گرفته می‌بریم. این حال تفتیشات پیشکی با این اتفاق جنایتی 13 حالت دزدی را نسبت می‌دهد. گمانبرشده‌ها احمدوف و اشورف با استفاده از سبکروی به احمدوف تعلق داشته شبانه در دو حالت مال میده شاخدار و در باقی مانده 11 دزدی دیگر به تصرف گوساله از چراگاه دست زدند. ضرری رسانده شده در عموم 42500 سومونی را تشکیل می‌دهد. به خاطر به دست آوردن مبلغ مفت گمانبرشونده رستم اشورف و نعمت احمدوف با مصلحت پیشکی نزد خود مقصد می‌گذارند که چاروای بینظارت گذاشته را از زمین‌های صحرایی حدود ناحیه تصرف نمایند. گفت باز کرد بیدار شدم که یک ماشین از پیش گفت گریخت. خواهم باز دووده رو بینم که گوساله 4.5 ماهه شیرمک نیست. 12 16 24 اکتبر من عدل اومدم درمدن بچه هم باشه دمیج بودن حالت کار فهمیدم که در همه حالت گفت نیست گوسالچک بردیان در حالت اپراتیو کار کردن بعد یک هفته 6 روز و 7 روز گوسالی ما یافت شد. معمولترین جنایتی که اکثر مردم دهات از آن خوف دارند این دزدی مال و چاروا است. دزدی‌ها از ماه می آغاز یافته تا آخرهای ماه اکتبر سال روان ادامه می‌یابد. آخرین چپدستی در حدود خوجگی به نام فردوسی جماعت دهاتی اوبردان صادر شده است که دزدان احتیاطکار را روی آب برآورد. گفتم میتوانید این حرکت‌های جنایتی را شما از کدام دوره شروع نمودید و تا کدام دوره؟ 5 ماه 6 ماه پیش این احمدوف نعمت من خواننده بودم. اومد های گفت همه خیلی همراهی کار کنیم. من گفتم چی کاره؟ همه خیلی گفتم خیلی اون گوساله برای چیز میکنیم اما ما یاردمان میکنم قطعش رفتیم من خیلی یکم حادثه من خیلی چیز گرفتیم بعد آموخته شده و کردن گرفته دمی کار با همین روزانه میگشت در کارش زمینت که میکنم میمون شب منو میگرفت کدام وقت میدید همون قریب شب بیگاه دمی در ما میرن خواهی میگفت تبریک گمانبرشده‌ها نشان داد می‌دهند تا اینکه عملشان پنهان مانده شبهه را با وجود نآورد چاروای دزدیده شده را در روز دزدی می‌فروختند. در نتیجه بردن کارهای تفتیشاتی اپراتیوی 11 سر چاروای کلان شاخدار تصرف از طرف گمانبرشدگان تصرف کرده شده دریافت مصادره کرده شده به صاحبان اصلی خود برگردانده شد. عایده حادثه‌های مذکور نسبت گمانبرشدگان احمدوف و اشورف با علامت‌های ماده 244 قسم 2 بندهای A و G کودکس جنایتی جمهوری توسعه پیش می‌گشته پرونده جنایتی آغاز کرده شده این حال تفتیش پیشگی ادامه دارد. فعلا با بردن حرکت‌های تفتیشاتی و اپراتیوی دست داشتن گمانبرشونده‌ها نعمت احمدوف و رستم اشورف در دیگر حالت‌های مربوط به دزدی چاروا مورد تفتیش قرار دارد.